توی قسمت قبلی در مورد این صحبت کردیم که چطور از نظر تکنیکی و بدنی خودمون رو قوی بکنیم تا زمانی که خواستیم بداهه برقصیم بداهه رقصی خوبی داشته باشیم. این قسمت میخوایم به این بپردازیم که چطور روی موسیقی و موزیک بداهه رقصی بکنیم. شاید تا الان اینطور یاد گرفته باشین که برای بداهه رقصی نیازه که موزیک رو در لحظه شنیده باشین یا موزیک رو فقط یک بار شنیده باشین و همون لحظه شروع کنین به رقصیدن، در حالی که اینطور نیست. شما میتونین یک موزیک رو صدها بار شنیده باشین، حفظش باشین و در لحظه پاشید و شروع کنید روش بداهه برقصید. لطفاً اگر که از این ویدیو خوشتون اومد لایک بکنید و اگر فکر میکنید برای دوستانتون هم مناسبه بفرستین و کانال رو سابسکرایب بکنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین و به محض انتشار بهتون اطلاع داده بشه. پس بهتره که در اوایل یادگیری بداهه رقصی در واقع شما یک آهنگ رو بارها شنیده باشین، بهش آشنا باشین، به اوجش، ورودش، سکوتش، صدای خواننده، متنش، لایه‌های موسیقی و همه اینها رو کامل بتونین تشخیص بدین و خب بعد هر موقع که خواستین در لحظه پاشین و باهاش برقصین. حالا چطور میتونم بدون اینکه خیلی آهنگو شنیده باشم و بهش در واقع تسلط پیدا کرده باشم بتونم بداهه برقصم؟ شما باید برای رشد در این هیته چه از نظر در واقع ادبیاتی چه از نظر گوش موسیقایی خودتون رو بالا ببرید. یعنی متن شعر رو بتونید تشخیص بدید، معنیشو، و لایه‌های موسیقی رو بتونید تشخیص بدید. گوش موسیقاییتون بتونه تشخیص بده که مثلا ملودی چیه، نمیدونم ریتم چیه، تمپو چیه. الان مثلا تمپو سرعت گرفت، سرعت نگرفت. خب من در آن واحد تشخیص بدم که مثلا میخوام روی ملودی برقصم، میخوام روی ریتم برقصم، میخوام با صدای خواننده برقصم و اینها همه مستلزم در واقع یادگیریه، مستلزم پرداختن حرفه‌ای بهشه که شما برای خب از نظر محتوای متنی میتونید کتاب زیاد بخونید، متن زیاد بخونید، شعر زیاد بخونید و برای اینکه گوش موسیقاییتون قوی بشه که بتونید لایه ها رو تشخیص بدین، اول باید خب از نظر تئوری موسیقی یه خورده در حد استاندارد قوی بشین و بعد موسیقی زیاد بشنوید، انواع مختلف موسیقی با حالا ژانرها و سبک‌های مختلف. میتونین بسته به خودتونه، میتونین مثلا اگر که توی هیته رقص ایرانی کار میکنین خب آهنگای ایرانی 6 و 8 اینو گوش بدید. اگر کلاسیک کار میکنید آهنگایی که به سبک کلاسیک میخوره گوش بدید و اینقدر گوش بدید که گوشتون قوی بشه که در لحظه بتونه تشخیص بده که مثلا این ضرب اینطوریه، ضربش آرومه، ضربش تنده، سرعتش بالا، سرعتش پایینه، مثلا از این آهنگ توی این آهنگ ملودی بیشتر استفاده شده، این آهنگ ریتم بیشتری داره، ریتم بالاتری داره، ضربش بیشتره، این مثلا چه میدونم مدل آهنگ بابا کرمی نیستش و همه اینا با در واقع تحقیق و بالا بردن اطلاعات تئوری و در واقع بالا بردن گوش موسیقاییه، یعنی بهتر کردن گوشتونه که بتونید تشخیص بدین و اینها رو از هم تفکیک بکنید. خب توی ویدیو بعدی میخوام در مورد طراحی کردن و روش‌های طراحی صحبت بکنم. تا ویدیو بعدی، فعلا.